آفریقا، قاره‌ای که هزاران سال پیش تختگاه تمدن‌های بزرگ بود. قاره‌ای که در طول قرون مورد نفوذ استعمار و تغییرات فرهنگی گسترده قرار گرفت و در قرن 20 صحنه‌ای شد برای حضور آیین‌ها و جنبش‌هایی که ظاهراً از خارج از مرزهایش متولد شده بودند. یکی از این جنبش‌ها بهائیت بود. اما چرا بهائیان درست در این دوره تاریخی پا به خاک قاره آفریقا گذاشتند؟ چه پیامی را می‌خواستند منتقل کنند و چه پاسخی از مردم بومی دریافت کردند؟ در این ویدیو با هم به دنبال پاسخ این سوالات خواهیم رفت. آن هم با بازنگری به سفر تاریخی بهائیت از خاورمیانه به قلب آفریقای تحت استعمار و ظهور آن به عنوان یک فضای معنوی در میان بحران‌های هویتی، اجتماعی و دینی قرن 20 این قاره. داستان حضور بهائیت در آفریقا از آنجا آغاز می شود که قاره سیاه در تاریک‌ترین فصل تاریخش به سر می برد. قرن 20 دهه‌های 1950 و 1960 زمانی که استعمار انگلیس، فرانسه و سایر قدرت‌های غربی نه تنها منابع طبیعی بلکه فضای فکری و دینی آفریقا را نیز تسخیر کرده بودند. اسلام در شرق و غرب آفریقا قرنها پیش از استعمار ریشه دوانده بود. مسیحیت با پشتیبانی مستقیم استعمارگران در قالب میسیونرهای آموزشی و درمانی گسترش می‌یافت و در کنار این دو آیین‌های بومی آفریقایی که پیوندی عمیق با زمین، نیاکان و حافظه جمعی مردم داشتند، یکی پس از دیگری به حاشیه رانده شدند و آیین‌های بومی با برچسب خرافه و بدویت از مشروعیت اجتماعی ساقط شدند. در چنین فضایی فقر فقط فقر اقتصادی نبود. بیسوادی گسترده، فروپاشی ساختار خانواده، مهاجرت‌های اجباری به شهرها و بی‌اعتمادی عمیق به نخبگان سیاسی و مذهبی یک خلأ روانی ایجاد کرده بود، خلأی که هر پیام نوظهوری می‌توانست آن را پر کند. مردم آفریقا خسته از خشونت، تبعیض و تحقیر تاریخی، آماده شنیدن هر صدایی بودند که از صلح، برادری و آینده‌ای بهتر سخن بگوید. و این دقیقاً همان نقطه‌ای بود که جنبش‌های نوپدید مذهبی وارد صحنه شدند. بهائیت در چنین فضایی وارد آفریقا شد، نه به عنوان یک دین بومی، بلکه به عنوان یک پیشنهاد معنوی جایگزین در دل آشوب. بهائیت در خاورمیانه نقطه‌ای از جهان متولد شد که قرنها خاستگاه ادیان و فرقه‌ها بود. سرزمینی که دین همیشه با سیاست، قدرت و تاریخ تنیده شده است. این آیین در قرن 19 در ایران ظهور کرد. در بستر بحران‌های فکری، سیاسی و مذهبی جامعه‌ای که میان سنت و مدرنیته سرگردان بود. ریشه‌های آن در جنبش بابی و در بطن اسلام تشیع و تصوف فرقه شیخی شکل گرفت، اما به سرعت مسیر خود را از بستر اصلیش جدا کرد. با تبعید رهبران اولیه، بهائیت ناخواسته وارد مرحله‌ای تازه شد، مرحله خارج شدن از شرق. اما عبدالبها، فرزند بهاءالله، این تبعید را به فرصت تبدیل کرد. او به خوبی دریافت که بقای بهائیت نه در ماندن در ایران، بلکه در جهانی شدن است. سفرهای او به اروپا و آمریکا در اوایل قرن 20 نقطه عطفی در این راستا بود. عبدالبها به جای تأکید بر ریشه‌های اسلامی شیعی شرقی آیین بهائیت، بر مفاهیمی تأکید کرد که برای مخاطب غربی جذاب بود: وحدت نوع بشر، نفی تعصب، هماهنگی دین و علم و اطاعت از حکومت‌ها. پس از او شوقی افندی نوه عبدالبها این مسیر را به صورت تشکیلاتی و مهندسی شده ادامه داد. شوقی افندی برخلاف پیشینیان نه یک مبلغ سیار، بلکه یک طراح کلان بود. او به خوبی می‌دانست که جهان پس از جنگ جهانی دوم در حال بازتعریف نظم سیاسی و فرهنگی نوین است و آفریقا یکی از مهمترین میدان‌های این بازتعریف بود. در سال 1950 شوقی افندی نخستین طرح تبلیغی منسجم برای آفریقا را اعلام کرد. طرحی که بعدها مقدمه نقشه‌های 10 ساله جهانی بهائیت شد. در ابتدا هدف ساده به نظر می رسید:
حضور نمادین در قاره‌ای که آینده‌اش هنوز نوشته نشده بود. اما در عمل این حضور چیزی فراتر از اینها بود. ورود بهائیت به آفریقا ناگهانی نبود. این مسیر از پیش طراحی شده بود و نقطه آغاز آن مصر بود. مصر در اوایل قرن 20 فقط یک کشور نبود. چهارراهی بود میان خاورمیانه، آفریقا و جهان غرب. مرکز رفت و آمد اندیشه‌ها، مبلغان و پروژه‌های فرهنگی استعماری. در همین فضا بود که بهائیت مصر را به عنوان پایگاه ترانزیت خود انتخاب کرد. نه صرفاً به خاطر موقعیت جغرافیایی، بلکه به دلیل حضور نخبگان تحصیل کرده، ارتباط با اروپا و آزادی نسبی فعالیت‌های دینی غیر سنتی. اولین بهائیانی که به سمت آفریقای سیاه حرکت کردند، اغلب نه بومی آفریقا بودند و نه برخواسته از سنت‌های محلی. آنها مصری، ایرانی، آمریکایی یا کانادایی بودند. افرادی آموزش دیده با مأموریتی مشخص. در سال 1933 جامعه جهانی بهایی فراخوانی صادر کرد. باید کسی به اتیوپی برود، نه برای یک سفر کوتاه، بلکه برای کاشتن بذر یک آیین تازه. پاسخ این فراخوان را صبری الیاس مصری داد. او عضو سابق کلیسای قبطی بود که بهایی شده بود. در ظاهر بی تجربه اما مطیع و آماده مأموریت. او در سال 1934 بدون آشنایی با زبان امهری، بدون پشتوانه مالی قابل توجه و بدون هیچ پیوند فرهنگی با جامعه اتیوپی وارد آدیس آبابا شد. اما این بی‌تجربگی بخشی از استراتژی بود. بهائیت به دنبال نفوذ از مسیر گفتگوی نخبگانی نبود، بلکه به دنبال ایجاد هسته‌ای کوچک اما پایدار بود. صبری الیاس کار را از ترجمه آغاز کرد. ترجمه متون بهایی به زبان امهری، نه فقط برای انتقال محتوا، بلکه برای مشروعیت بخشی محلی. او با کمک چند اتیوپیایی کتاب‌های مقدماتی بهائیت را ترجمه و چاپ کرد و آنها را به کتابخانه‌ها، مدارس و مراکز عمومی فرستاد. اما یکی از اقدامات او هدیه دادن یکی از این کتاب‌ها به امپراتور هایله سلاسی بود و این حرکت تصادفی نبود. بهائیت از همان آغاز به نفوذ از بالا به پایین باور داشت. ایجاد ارتباط با قدرت سیاسی برای تضمین بقا در سطح جامعه. اما مسیر همیشه هموار نبود. جنگ ایتالیا با اتیوپی جامعه نوپای بهایی را با خطر از همپاشیدگی روبرو کرد. ارتباطات قطع شد. هسته اولیه فرو ریخت و صبری الیاس ناچار شد به مصر بازگردد. برای مدتی به نظر می رسید پروژه شکست خورده است. اما بهائیت معمولاً پروژه ها را نیمه کاره رها نکرده است. در سال 1944 پس از پایان اشغال اتیوپی توسط ایتالیا، صبری الیاس این بار همراه با خانواده‌اش به آدیس آبابا بازگشت. او دیگر تنها نبود. شبکه جهانی بهایی با حمایت غرب و رژیم صهیونیستی اسرائیل پشت سرش ایستاده بود. بازگشت او به معنای بازسازی بود. بازسازی ارتباطات، بازسازی محافل و بازسازی ایده جهانی بهایی در اتیوپی. به تدریج افرادی با پیشینه‌های متفاوت جذب بهائیت شدند. از مهاجران یمنی گرفته تا کارمندان دربار، دانشجویان و پزشکان خارجی. به این ترتیب بهائیت آرام آرام از یک حضور فردی به یک حضور نهادی تبدیل شد. مصر متصل به اسرائیل که مرکز بهائیت در آنجاست، در این میان همچنان نقش پشتیبان را ایفا می‌کرد. محل آموزش مبلغان، تامین منابع و هماهنگی با مراکز غربی. اتیوپی فقط یک مقصد نبود، بلکه نخستین آزمایشگاه بهائیت در آفریقای زیر صحرا بود. آزمایشگاهی که در آن الگوی جذب نیرو برای دیگر کشورهای آفریقایی تمرین و تثبیت شد. و این پلی است که از مصر آغاز شد، به زودی چندین کشور آفریقایی را به شبکه‌ای واحد متصل کرد. از دهه 1950 به بعد، کشورهای شرق و جنوب آفریقا یکی پس از دیگری به میدان فعالیت‌های تشکیلاتی بهائیت تبدیل شدند. تانزانیا، کنیا، اوگاندا، زیمبابوه، سیرالئون. در هر کشور الگو تقریباً یکسان بود. ابتدا در هر منطقه چند مبلغ آموزش دیده مستقر می‌شدند. افرادی که وظیفه‌شان نه فقط جذب نیرو، بلکه شناسایی ظرفیت‌های محلی بود. سپس محفل محلی شکل می‌گرفت. هسته‌ای کوچک اما منسجم و دقیق. این محافل نه شبیه مسجد بودند نه کلیسا،
نه منبر داشتند، نه روحانی رسمی، اما همین تفاوت‌ها برای بسیاری از جوانان آفریقایی جذاب بود. در اوگاندا در سال 1961 ساختمان اجتماعات بهایی در کامپالا افتتاح شد. درست در واپسین سالهای استعمار مستقیم انگلستان. زمانبندی اما معنادار بود. در حالی که ساختارهای سنتی دینی یا تضعیف شده بودند یا زیر فشار سیاست قرار داشتند، بهاییت با ساختمانی مدرن و بی‌چهره روحانی وارد صحنه شد. در سیرالئون نخستین حضورها از لیبریا آغاز شد، اما فعالیت سازمان یافته زمانی جدی شد که بهاییت پای خود را به دانشگاه فورابه باز کرد، جایی که نسل آینده شکل می‌گیرد. تشکیل انجمن تبلیغی بهایی در این دانشگاه نقطه عطفی بود، به ویژه در کشوری که فقر و بیسوادی ساختار جامعه را فرسوده کرده بود. در اتیوپی تمرکز بر جوانان دانشگاهی، به ویژه مسیحیان ارتدوکس تحصیل کرده، نتایج ملموس‌تری داشت. کلاس‌های آموزشی، نشست‌های منظم، جشن‌های 19 روزه و برنامه‌های ویژه کودکان نه تنها آموزش دینی بلکه نوعی سبک زندگی جدید را القا می‌کرد. جوانی که وارد این فضا می‌شد، تنها یک باور تازه نمی‌پذیرفت، بلکه او وارد یک نظم تازه می‌شد. نظمی با قواعد مشخص، سلسله مراتب نانوشته و وفاداری بیچون و چرا به تشکیلات. در بسیاری از موارد، خانه‌های شخصی بهائیان به مراکز تجمع تبدیل می‌شدند تا زمانی که امکان تأسیس یک مرکز رسمی فراهم می‌گردید. و وقتی مرکز ساخته می‌شد، نشانه‌ای بود از ماندگاری. ساختمان برای بهائیت فقط یک مکان فیزیکی نبود، بیانیه‌ای بود خاموش که ما اینجاییم و مانده‌ایم. جوانان، به ویژه کسانی که از سنت‌های مذهبی خود پاسخ روشنی نگرفته بودند، هدف اصلی بودند. بهائیت نه با نفی کامل گذشته آنها، بلکه با وعده آینده جهانی آنها را جذب می‌کرد. و در پس این ساختارها یک مرکز فرماندهی وجود داشت، دور اما حاضر، بیت‌العدل در اسرائیل، با دستورالعمل‌ها، برنامه‌ها و نظارت مستمر جهت حرکت را تعیین می‌کرد. به این ترتیب بهائیت توانست در دل جوامع متنوع آفریقا شبکه‌ای همشکل ایجاد کند، شبکه‌ای که اعضایش فارغ از زبان و قومیت یک صدا می‌شدند. بهائیت به خوبی می‌دانست که پیام‌های زیبا بدون لمس واقعیت زندگی مردم اثر ماندگار ندارند و واقعیت آفریقا در دهه‌های پس از جنگ جهانی دوم واقعیتی تلخ بود. فقر، نه فقط در جیب‌ها، بلکه در آموزش، بهداشت و در آینده. جوانانی که صبح تا شب در خیابان‌ها به دنبال کار می‌گشتند، زنانی که بار کامل اقتصاد خانواده را به دوش می‌کشیدند و کودکانی که پیش از آن که رویایی بسازند مجبور به بقا بودند. در چنین شرایطی کمک خود پیام بود. بهائیت با درک دقیق این وضعیت مسیر تبلیغ خود را از منبر و جدل دینی جدا کرد. آنها به جای بحث الهیاتی با خدمات وارد شدند. مهد کودک‌ها، کلاس‌های سوادآموزی، کمک‌های غذایی، لوازم التحریر، بورسیه‌های تحصیلی و گاهی فقط یک بسته بیسکویت برای کودک گرسنه. اما این کمک‌ها هرگز بی جهت نبود. هر بسته با یک روایت همراه بود. روایتی ساده، بی درگیری و به ظاهر بی خطر. روایتی از صلح، از وحدت، از جهانی بدون تعصب. بهائیت کمک را به گونه‌ای ارائه می‌داد که گیرنده خود را بدهکار نبیند، اما به تدریج وابسته شود. در این فضا از افراد خواسته نمی‌شد که فوراً از دین پیشین خود اعلام براءت کنند، بلکه از او خواسته می‌شد که حتی سوال هم نکند، زیرا مبانی آیین بهایی قابل پرسش نیست. و این نقطه حساس ماجرا بود. فرد باید خود را تازه متولد شده بداند، گذشته‌اش را کنار بگذارد و اعتماد کامل به تشکیلات داشته باشد. در مقابل این اطاعت حمایت وجود داشت، حمایت اجتماعی، حمایت مالی محدود و برای برخی فرصت‌های بزرگتر، بورسیه‌های تحصیلی به آمریکا، انگلیس و اسرائیل. برای جوانان آفریقایی این نه فقط یک فرصت، بلکه رؤیای نجات بود. بهائیت با این روش نه فقط افراد عضو بهایی، بلکه حلقه‌های نفوذ می‌ساخت. افرادی که در جامعه فعال بودند اما به تشکیلات وفادار، افرادی که کمک می‌کردند اما همزمان پیام را هم منتقل می‌کردند.
تبلیغ در قالب خدمت و خدمت در قالب تبلیغ. این چرخه آرام، بی صدا و مؤثر عمل می‌کرد. به همین دلیل بهائیت در بسیاری از مناطق آفریقا نه با مقاومت شدید مردمی بلکه با نوعی پذیرش خاموش روبرو می‌شد. پذیرشی که همواره از سر ایمان عمیق نبود، بلکه از سر نیاز بود. اما حضور بهائیت در آفریقا همیشه آرام و بی‌دردسر نبود. هرچه ساختارها گسترده‌تر شد، هرچه محافل رسمی‌تر شد و هرچه نفوذ اجتماعی عمیق‌تر شد، واکنش‌ها هم جدی‌تر شد. در کشورهایی با بافت دینی ریشه‌دار، به ویژه جوامعی با اکثریت مسلمان یا مسیحیت ارتدوکس سنتی، بهائیت به تدریج به عنوان یک جریان بیگانه پنداشته شد. جریانی که نه ادامه طبیعی سنت‌های محلی بود و نه صرفاً یک حرکت معنوی بی‌طرف. در سیرالئون، عالمان و رهبران مذهبی زودتر از دیگران متوجه ماهیت این حضور شدند. آنها دریافتند که بهائیت با استفاده از مفاهیم اسلامی و با وامگیری از زبان قرآن و پیامبر در حال بازتعریف ایمان اسلامی است. برای مسلمانان مالکی مذهب سیرالئون این یک تهدید آرام اما عمیق بود. در اتیوپی اما ماجرا شکل دیگری داشت. کلیسای ارتدوکس اتیوپی، یکی از کهن‌ترین نهادهای مذهبی جهان، بهائیت را نه یک رقیب معمولی بلکه خطری برای وحدت دینی و هویت ملی می‌دانست. به ویژه آنکه بخش قابل توجهی از گروندگان بهائیت از میان جوانان تحصیل کرده مسیحی بودند. روحانیان ارتدوکس این گرایش را نشانه‌ای از نفوذ خارجی و تضعیف ایمان تاریخی مردم می‌دیدند. در نتیجه مقاومت آغاز شد. در شهرهایی مانند جیما، گوندار، وونجی، کوبو، گامبلا و آواسا گزارش‌هایی از بازداشت، بازجویی و آزار بهائیان آغاز شد. در نتیجه برخی جلسات بهایی تعطیل شد. برخی محافل تحت فشار قرار گرفتند و برخی افراد ناچار شدند فعالیت‌های خود را پنهان کنند. اما بهائیت در برابر این فشارها دست بسته نماند و لایه دیگری از ماجرا آغاز شد. بهائیان به جای تقابل مستقیم به ابزارهای سیاسی و دیپلماتیک متوسل شدند. ارتباط با سفارتخانه‌ها، به ویژه سفارت آمریکا، نقشی کلیدی ایفا کرد. در بسیاری از موارد همین ارتباط‌ها مانع از تشدید برخوردها شد. فشارهای محلی در سطح بالا خنثی می‌شد. در برخی کشورها گزارش‌های آزار بهائیان به سرعت به رسانه‌ها و نهادهای غربی منتقل می‌شد و با برچسب نقض آزادی مذهب و حقوق بشر فشار بین‌المللی ایجاد می‌گردید. این روند یک پیام روشن داشت. بهائیت تنها یک جامعه مذهبی محلی نیست، بلکه بخشی از یک شبکه جهانی است با پشتوانه سیاسی وسیع. برای رهبران مذهبی بومی این واقعیت نگرانی را دوچندان می‌کرد. زیرا دیگر با یک فرقه کوچک طرف نبودند، بلکه با جریانی مواجه بودند که می‌توانست از بیرون معادلات تاریخی را تغییر دهد. با این حال مقاومت متوقف نشد. در بسیاری از مناطق مردم محلی با شناخت تدریجی از عملکرد بهائیت نسبت به آن محتاط‌تر شدند. گرایش اولیه جای خود را به تردید داد. سوال‌ها آغاز شد. سوال‌هایی که پاسخ دادن به آنها آسان نبود و درست همینجا بود که شکاف‌ها پدیدار شدند. بهائیت در آفریقا نه به طور کامل طرد شد و نه به طور کامل پذیرفته شد و این تعلیق خود بخشی از واقعیت پیچیده حضور بهائیت در قاره‌ای است که هنوز برای حفظ هویت دینی خود در حال نبرد است. یکی از لایه‌های کمتر دیده شده حضور بهائیت در آفریقا نه در محافل محلی بلکه در بیرون از مرزهای این قاره شکل گرفته بود، جایی که سیاست، دیپلماسی و مذهب به هم گره می‌خوردند. بهائیت برخلاف بسیاری از جریان‌های مذهبی بومی از همان آغاز خود را به یک شبکه جهانی متصل کرد. شبکه‌ای که مراکز اصلی آن در غرب قرار داشت. در کشورهای مختلف آفریقایی نام بهائیت به تدریج در کنار نام سفارتخانه‌ها شنیده می‌شد. در سیرالئون ده‌ها نفر از کارکنان سفارت آمریکا بهایی بودند. افرادی که نه تنها در ساختار دیپلماتیک بلکه در رسانه‌ها و حتی در برخی نهادهای آموزشی محلی نقش داشتند. این همزمانی تصادفی به نظر نمی‌رسید. کمک‌های مالی از آمریکا، انگلیس، کانادا، آلمان و اسرائیل
به طور منظم به مراکز بهایی سرازیر میشد. این کمک‌ها فقط برای امور عبادی نبود. ساخت ساختمان‌ها، راه‌اندازی مراکز آموزشی، چاپ و توزیع متون و تأمین هزینه اعزام مبلغان همه نیازمند منابعی بودند که از توان جوامع محلی فراتر بود. در این میان اما نقش رژیم صهیونیستی اسرائیل بسیار قابل توجه است. هرچند کمتر علنی، اما در شبکه حمایتی بهائیت حضوری مؤثر داشت. ارتباط تشکیلات مرکزی بهائیت با صهیونیست‌های اسرائیل و استقرار بیت العدل در حیفا این پیوند را تقویت می‌کرد. برای برخی دولت‌های آفریقایی این ارتباط بهائیت را به یک ابزار مفید تبدیل می‌کرد. ابزاری برای کنترل تنش‌های مذهبی و هدایت جامعه به سمت اطاعت سیاسی. نمونه روشن از این وضعیت در اوگاندا و در دوران حکومت ایدی امین دیده می‌شود. در یکی از گردهمایی‌های رهبران مذهبی، یکی از سخنرانان بهایی بر اصل اطاعت از حکومت تاکید کرد. سخنی که دقیقاً با خواست حکومت همسو بود. ایدی امین دستور داد آن سخنرانی را به تمام زبان‌های محلی کشور ترجمه کرده و از رادیو و تلویزیون ملی پخش کنند. پیام روشن بود: دینی که مردم را به اعتراض علیه حاکمیت دعوت نکند، دینی که نظم موجود حاکم را به چالش نکشد، میتواند باقی بماند. به این ترتیب بهائیت در برخی کشورها نه تنها تحمل شد، بلکه تشویق هم گردید. برای غرب اما این وضعیت مزیتی دوگانه داشت. از یک سو بهائیت میتوانست جایگزینی نرم برای دینهای مقاوم و سیاسی باشد و از سوی دیگر با شعارهای جهانی که میداد، تصویری مثبت از آزادی مذهبی را تبلیغ میکرد که استعمار غربی را در آفریقا توجیه میکرد. امروزه بهائیت در ده‌ها کشور آفریقایی حضور دارد. شمار آنها به بیش از 3 میلیون نفر تخمین زده می شود. اما آنچه که همه محققین این حوزه باور دارند این است که بهائیت در آفریقا بیشتر از یک دین، یک پروژه فرهنگی غربی است که در لباسی معنوی پنهان شده و اهداف استعماری را دنبال می کند. این روایت پایان این سفر نیست. در مستندهای آینده به طور جداگانه به فعالیت بهائیان در اتیوپی، سیرالئون، اوگاندا، هند، تاجیکستان، ازبکستان و سایر کشورها خواهیم پرداخت.